سلام دوستان، خوش اومدید. امروز یه ویدیو جادویی داریم. بله، همونطور که از کپشن ویدیو دیدید، امروز میخوایم طرز تهیه یه خمیر رو آموزش بدیم که واقعا جادوییه و به خیلی از کاراتون میاد. و اگه طرز تهیه این خمیر رو یاد بگیرید، فوق‌العاده کارتون توی خمیر درست کردن راحت میشه. اصولا خمیر رو بهش خمیر پیتزا میگن، ولی استفاده های فوق‌العاده زیادی داره. شما میتونید توی تهیه هر نوع پیستری از این خمیر استفاده بکنید. حتی میتونید از این خمیر نون درست کنید و عالی میشه. این خمیر رو خیلی راحت میتونید سرخ کنید، میتونید داخل فر قرار بدید، انواع و اقسام پراشکی، سمبوسه و شیرینی‌ها رو باهاش درست کنید و برای پیتزا هم عالی میشه. دقیقاً مثل پیتزاهای بیرون توی تهران. چون خیلی استفاده های زیادی از این خمیر میشه، برای همین اسم این خمیر رو گذاشتن خمیر جادویی، یا به انگلیسی بهش میگن پاف پیستری. این خمیر خیلی راحت درست میشه و اگه یاد بگیرین میتونید 3 سوت این خمیر رو همیشه برای خودتون درست کنید. در ضمن این خمیر رو میتونید حتی برای چند روز توی یخچال بذارین یا توی فریزر فریز کنید و بعد ازش استفاده کنید. هیچ مشکلی نداره و دیگه لازم نیست برید خمیر آماده از بیرون بخرید. شما میتونید خیلی راحت بهترین خمیر رو خودتون درست کنید. آماده ای؟ Let's go! مواد لازم: آرد معمولی 3 پیمانه و یا 425 گرم، مایع خمیر فوری 1 قاشق غذاخوری، تخم مرغ 1 عدد، شیر ولرم 1 پیمانه و یا 250 میلی لیتر، نمک 1 قاشق چایخوری، شکر 4 قاشق چایخوری، روغن مایع 6 قاشق غذاخوری. پودر مایع خمیر رو داخل شیر ولرم اضافه کنید. همچنین 1 قاشق چایخوری از شکر رو به شیر اضافه کنید و کاملا مواد رو با هم مخلوط بکنید. روی ظرف پلاستیک بکشید و برای 10 الی 15 دقیقه کنار بگذارید تا کف کنه. در یک کاسه جداگانه روغن مایع رو اضافه بکنید. تخم مرغ رو نیز اضافه بکنید. مابقی شکر رو اضافه بکنید. همچنین نمک رو اضافه بکنید. سپس مایع خمیر رو که کنار گذاشته بودیم رو هم اضافه بکنید. مواد رو با همزن دستی کاملا بزنید تا مخلوط بشه. من مواد رو به کاسه بزرگتری منتقل میکنم چون این کاسه کوچیک هستش. آرد رو در 3 الی 4 مرحله داخل مواد الک بکنید. هر بار که آرد رو اضافه میکنید مواد رو کاملا هم بزنید تا مخلوط بشه و سپس مرحله دوم اضافه کردن آرد رو انجام بدید. در مرحله آخر اضافه کردن آرد، بعد از اینکه آرد رو الک کردید با دستتون مواد رو کاملا در داخل کاسه ورز بدید تا به صورت یک خمیر در بیاد. سپس روی خمیر رو با یه پلاستیک بپوشونید. روی ظرف رو یک پارچه تمیز بندازید و برای 1 ساعت در جای گرم نگهداری کنید. بعد 1 ساعت میبینید که خمیر 2 برابر شده. با دستتون پف خمیر رو بگیرید و خمیر رو از کاسه خارج کنید. در یک سطح تمیز و صاف زیر و روی خمیر رو مقداری آرد بپاشید و با دستتون خمیر رو ورز بدین تا کاملا صاف و یک دست بشه. این خمیر فوق‌العاده سبک و لطیف هستش و به راحتی میتونید اونو ورز بدید و شکل بدید. پس از صاف کردن خمیر رو به 2 قسمت تقسیم بکنید. هر قسمت رو با دستتون به صورت چونه های گرد فرم بدید.
برای آماده کردن خمیر پیتزا یک قسمت رو با وردنه کاملا صاف بکنید. ته ظرف پیتزاتون رو مقداری چرب بکنید و خمیر رو داخل ظرف با دستتون کاملا پهن بکنید به شکل مورد نظر. سپس روی خمیر رو دوباره بپوشونید و برای 15 الی 20 دقیقه کنار بگذارید. بعد از این مدت مواد پیتزا رو روی خمیر گذاشته و پیتزا آماده پخت هستش. هر مقدار خمیر اضافه که شما داشتید رو میتونید داخل کیسه فریزر در یخچال برای مدت چند روز و یا در فریزر فریز کنید و بعد ازش استفاده کنید.